صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. راه کسانی که به آنها نعمت دادی، نه کسانی که بر آنها خشم گرفتی یا مورد خشم قرار گرفتن و نه گمراهان. قال رسول الله صلی الله علیه و آله، رسول خدا صلی الله علیه و آله در توضیحات این آیات شریفه و تفسیر آیات شریفه فرمودند: شیعة امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب صلوات الله علیه الذین انعمت علیهم بولایت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب صلوات الله علیه. شیعیان امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب سلام الله علیه کسانی که با ولایت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب صلوات الله علیه ولایت خاندان عصمت و طهارت علیهم السلام هم شاملا به آنها نعمت دادی. لم تغضب علیهم و لم یذلوا، و بر آنان خشم نگرفتی